اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، در پیشنه ویدیو درباره خودپسندی تفصیل گفتگو شد. امروز میخوایم چند مطالب را درباره علاج چی مطالب عرض کنم. خودپسندی عزیزان محترم هتیار شیطان است، لذا کنترل ازی نفسانی مرض ضروری است. خودپسندی خلاف حق و حقیقت است. امام علی علیه السلام میفرماید که ضد الصواب یعنی مخالف حق و حقیقت و افرادهایی که در خودپسندی مبتلا هسته اونها حق و حقیقت را قبول نمونه. به عبارت دیگر انسان خودپسند در حق و حقیقت گاهی هم نمیرسه، چرا که هر وقت و هر جای خوبی های از خود مد نظر میگیره، خوبی های دیگر را مد نظر نمیگیره. لذا وقتی خوبی های دیگر را مد نظر نگرفت و امکان داره که دیگرها مطالب حق را بیان کنه، مطالب حقیقت را بیان کنه، لذا این تمام کارهای از خود را مد نظر میگیره و نتیجه از کاری میشه که هیچ وقت در حق و حقیقت نمیرسه. عزیزان محترم، علاج خودپسندی چیه؟ چرا که وقتی که ما خودپسندی را تزیه کنی و تحلیل کنی، نتیجه خودپسندی غرور است، نتیجه خودپسندی تکبر است. اما تا که شما دیدین پرتاوز طرف پر خطوق منه، طرف تاج خطوق منه، بسیار خوشحال میشه و واقعا هیجان زده میشه. لیکن امی پرتاوز اگر طرف پایای خطوق کنه، ریزه پایا داره و هیچ اهمیت هم نداره، ای ام غرور شی د خاک بلا میشه. لذا هر انسان که منیش خودپسندی است او باید به طرف عیوب خطوق کنه، به طرف نقایص خطوق کنه، تب جا که آهسته آهسته ای از مرض خودپسندی میتونه خود خورا نجات بده. عزیزان محترم، امام علی علیه السلام بسیار عمیق و گهره علاج انسان هایی که خودپسند است و نتیجه خودپسندی غرور و تکبر است علاج بیان مونه و گوشزد مونه مو شماره که مو باید طرف عیوب خو، طرف نقایص خو باید توجه کنی. مگه تو چی هستی؟ و بارها شما شنیدین این جمله را. شما ابتدای شما یک قطره نجیس بوده واقعا. نه در دیست تو رزق است، نه در مود اختیار تو هست. تو چی هستی که اینقدر خودپسندی مرض مبتلا هستی یا خودپسند هستی و متکبر هستی یا غرور هستی؟ عزیزان محترم، دویم نه علاجی انسان خودپسند ایه که انسانهای خودپسند چون که متکبر دیگه ده، چون که غرور داره، این باید هر فرد را که دید، چای دوستایش باشه، چای رشته دارایش باشه، چای نزدیکی رشته دارایش باشه، چای دور رشته دارایش باشه، باید صفت تواضع رو ما بین خود پیدا کنه. صفت تواضع یعنی چی؟ یعنی ای که بینگرن بعضی از افراد را که دید اون سلام کنه از اول پیش و کوشش کنه دیگو میفیل که اگر میخواه بیشنه دان درگاه بیشنه، نه بال بیشنه. خود رو عادت بیده تواضع، خاضع باید باشه، افرادها را زود احترام شی کنه، خاندرویی که بریزنا که پیش باید کد از اونا، کد افرادها، کد اشتدارا، کد دوستای خو و دیگو میفیل هم گفتم اگر شیشت بزمو دان درگاه بیشنه زانی من و الا اگر ای کارها را نکد، صفت تواضع ما بین خو پیدا نکد، ای کارشی تمام است. ما دعا مونم که پروردگار عالم مو شما را از این مرض که است نجات بده. سیمنا چیزی که در خدمت شما میگم ایه که نعمتهای پروردگار عالم را یاد کنه، که تمام نعمتهایی که پروردگار عالم داده در دنیا، چی از لحاظ جسم، چی از لحاظ نعمتهای خارجی، اونها را یاد کنه. زیاد جسم خطوق کنه، نفس اگر قطع شد، نفس اگر بند شد، سانس اگر بند شد، این دقت کنه که این ازمنیه، واقعا اختیار ازمنیه، این از طرف خداوند متعال است. امیتر نعمتی بروره، نعمت خارجی را که انسان توخ کنه، پروردگار عالم اینقدر نعمت داده، شکرشی باید ادا کنه، طرف در مقابل نعمت پروردگار عالم سر تسلیم که است، خم کنه. لذا ما امیدوارم که پروردگار عالم مو شما را باز یک دفعه دیگه دعا منم که مو شما را از این مرض نجات بده. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.